Bismillahirrahmanirrahim. Dear brothers and sisters, welcome to the online class of advertising and self-promotion. Really very glad to communicating you again. So welcome to the online class. I hope you are healthy and doing well. So dear brothers and sisters, if you remember, our last topic was the advantages and disadvantages of radio. So we studied different types of media, printed media, social media, TV, newspaper, and radio. So our last topic was the advantages and disadvantages of radio. So today, once again, we will have the lecture of advertising and self-promotion. So the topic that I'm going to explain will be developing media objective. This is the new topic, so I need your focus toward lecture. So please, let's move to start. Developing media objective. Media objectives. Media objectives define the who, where, and when of the target audience and the context of overall marketing plan and budget. و کمپانی هایی که مثلا پرودکت خود امپروو میکنه و برند خود امپروو میکنه و با پروموشن کار میکنن، توسط اشتهارات و اعلانات از خود اهداف داشته میباشن. این میدیایی را که انتخاب میکنه، تیوی، رادیو، اینترنت، سوشال میدیا، گوگل، یوتیوب و سو آن، هر میدیایی را که انتخاب میکنه از خود ابجکتیوز یعنی اهداف داشته میباشن. اهداف میدیا یعنی چی؟ مثلا باید من حیث بزنس بفهمیم که اشتهارات با خاطر کی میباشن، در کدام ساحه زندگی میکنن، تارگت مشتریان من شاید کی باشن، where در کدام ساحه و کدام لوکیشن باشه، کدام منطقه را ما شما تارگت میکنیم توسط اشتهارات و اعلانات که مسیج خود به آنها کنوی کنیم. when چی وقت؟ آیا عید قربان است، عید رمضان است، روز جمعه است، روز استقلال است، سال نو است، نوروز است. ایونت باید معلوم باشه، وقت و زمان باید معلوم باشه. همچنان بجت هم باید مد نظر داشته باشه. هر میدیا از خود ابجکتیوز داشته می باشن. اعلان به خاطر کی، کدام ساحه، کدام زمان، بجت داریم نداریم. صحیح inshallah. So these are the media objectives. If we are promoting our product and services, so we having our own objectives. Clear? Continue. Note that media objectives doesn't state which media will be used, because how you reach the audience is a part of setting media strategy. شاگردای گرامی، برادرای عزیزم، میدیا ابجکتیو و این معنا نه که ما شما کدام میدیای را انتخاب میکنیم، یا تلویزیون است، اخبار است، اینترنت است، کدام میدیای را که انتخاب میکنیم، به این معنا نیست که میدیا ابجکتیوز هستی. میدیا ابجکتیو به این معنا که از کدام طریق بتانیم با مشتریان خود در تماس باشیم، از کدام راه‌های مختلف میتونیم تماس خود قائم کنیم با مشتریان، از کدام راهی که میتونیم راهی مناسبی باشه بتونیم تماس خود با مشتریان خود قائم کنیم. این یک نوع استراتژی، این یک نوع پالیسی است based on media strategy. Brand Development Index, BDI. So dear students, let's move to understand another new topic by the name of BDI. BDI. BDI stand for Brand Development Index. Short form we can call BDI. So let's move. What does it mean? Brand development, it means BDI is the strategic process of
creating and distinguishing your company's image, product, and services from your competitors, like Samsung was Apple. در BDI یا برند دیولپمنت اندکس هر بزنس کوشش میکنه که از کمپیتیتر خود متفاوت جور کنه. هر بزنس کوشش میکنه که از کمپیتیتر کاملا متفاوت باشه، کاملا دیفرنسز باید داشته باشه، فرق داشته باشه از هر لحاظ، از لحاظ ایمیجز، از لحاظ products, tangible goods, از لحاظ خدمات from your competitors. like شما ببینین سامسونگ رو مقایسه کنیم با اپل. سامسونگ کمپیتیشن داره با اپل، اپل کمپیتیشن داره با سامسونگ. سامسونگ همیشه کوشش میکنه که از هر لحاظ از اپل باید کاملا متفاوت باشن. شما ببینین طوری که نامشان متفاوت است سامسونگ، همچنان تولیدشان متفاوت است، برندشان متفاوت است، تکنولوژیشان متفاوت است، قیمتشان متفاوت است، ایمیجشان متفاوت است، همه چیزاش کاملا متفاوت است از اپل. و همچنان اپل زمانی که تلفن یا کامپیوتر را تولید میکنه کوشش میکنه که از سامسونگ کاملا متفاوت باشه. شما ببینین از نام آغاز میکنیم طوری که نامشان مختلف است، اپل، A-P-P-L-E، اپل. طوری که نامش متفاوت است، برندشان متفاوت است، کوالیتی و تکنولوژیشان کاملا متفاوت است از سامسونگ، قیمتشان متفاوت است، ایمیجشان متفاوت است، پوزیشنینگشان متفاوت است. So it means so in brand development index BDI هر بزنس کوشش میکنه که با کمپیتیترز کاملا متفاوت باشه از لحاظ نام، لوگو، پوزیشنینگ، ایمیج، برند، quality, price, features, uniqueness, functions and so on. So the practical examples are Samsung and Apple. Once again, we are talking based on brand development strategy BDI. Our topic is still continue, still running. So listen to learn. In brand development strategies, we are talking the following sentences. First, identify your target client. زمانی که بخواهیم برند خود دیولپ کنیم، پرودکت خود پروموت کنیم، تارگت کلاینت یا تارگت گروپ باید واضح تر باشه. با کسایی که تولید میکنیم، با کدام مارکتی که تولید میکنیم، با کدام کشوری که تولید میکنیم باید ایدنتیفای کرده باشیم، باید به ما معلوم باشه، باید واضح تر باشه، با خاطر که ما برند خود دیولپ میکنیم. نه. Second, research your target client group. Second important point, if we are developing our brand or positioning our image, the second very important point is very important for a business to identify, to realize, to know the needs and wants of target group. Basically what the target groups require, what they need, what they want. As a business organization, this is important to know. Develop your brand positioning. Third, as a business organization, we have a responsibility for brand positioning. Brand positioning means business has some sort of responsibility to create positive images business has some sort of responsibilities to create or build positioning. Positioning means positive image of product and services in consumer mind. In consumers
mind. یعنی هر بزنس کوشش میکنه و مسئولیت هم داشته میباشند که در ذهن مشتریان یک جایگاهی خاصی باید داشته باشند. در ذهن مشتریان یک تصویر خود باید جور کنه، یک ایمیج خود باید جور کنه، یک پرسنالیتی خود باید جور کنه based on brand. مانندی کوک، ما شما وقت زمانی که نام کوک را میشنویم، کوک و هم پپسی، همه ما شما میفهمیم که کوک و همچنان پپسی واقعا به سطح جهانی تولید میکنه. چرا؟ در ذهن ما شما جای خود ساخته، در ذهن ما شما جایگاه خود داره، خوب تولید میکنه، به سطح جهان مشهور تولید است. ببینین سامسونگ در ذهن مشتریان جایگاه خود ساخته، تصویر خود ساخته، ایمیج خود ساخته. ببینین اپل چک کنین، مرسدس بنز چک کنین، لگزس چک کنین. به این معنی که بزنس باید در ذهن مشتریان جایگاه خود جور کنه، مثبت جایگاه خود جور کنه، خود باید مشهور کنه، به مشتریان خود باید قناعت بده، مانند کوک، مانند پپسی، مانند لگزس، مانند مرسدس بنز، مانند جاگوار، مانند سامسونگ، مانند اپل. So we have thousands of examples more. Develop your messaging strategies. How to develop the brand. زمانی که بخواهیم برند خود امپروو کنیم، پروموت کنیم، پوزیشن داشته باشیم، پوزیشنینگ داشته باشیم در مارکت، اون مسیجی را که کنوی میکنیم باید یک پلان و یک استراتژی داشته باشیم. اون مسیجی که مثلا بسیار افکتیو است، بسیار مهم است، خوب تاثیرات داره، با مشتریان خود کنوی میکنیم، شریک میکنیم توسط اعلانات و اشتهارات، باید به خود یک استراتژی داشته باشیم، یک پلان داشته باشیم. صحیح است نه؟ آفرین. Another, develop your name and logo. بزنس اگر بخواه برند خود دیولپ کنه، so there are some important functions to be considered. For example, select the name, unique name. بزنس یا تولید باید از خود یک نام جداگانه داشته باشه، یک نام مختلف داشته باشه، یک نام یونیک داشته باشه، یک نامی به خود انتخاب کنه که آسان باشه، هم از لحاظ معنا، هم از لحاظ نوشتن، هم از لحاظ مینینگ، هم از لحاظ تلفظ. یک نام را انتخاب میکنیم که یونیک باشه، اترکتیو باشه، جدید باشه، از همه مختلف باشه. شما ببینین تویوتا بسیار خوب نام است. شما ببینین نوکیا بسیار آسان، پر مفهوم، بسیار یعنی یونیک. شما ببینین سامسونگ، شما ببینین آیفون، همچنان باید یک نامی که یونیک باشه، آسان باشه، مختلف باشه، واضح‌تر باشه، اترکتیو باشه و همچنان لوگو. اما را باید انتخاب کنیم و باید به خود داشته باشیم اگر بخواهیم واقعا برندی را دیولپ کنیم. و از خود باید وبسایتس داشته باشیم، یعنی تماس اینترنتی باید با مشتریان خود داشته باشیم. شما ببینین هر کمپانی از خود یک وبسایت داره. کمپانی که مثلا کمپانی هایی که به سطح کشور مشهورترین کمپانی می باشند یا کمپانیزی که به سطح جهان تولید میکنن، از خود یک آدرس داشته می باشند، ایمیل، جیمیل داشته می باشند، وبسایت داشته می باشند، از خود یک چنل داشته می باشند. اگر مشتری بخواهد تماس خود قائم کنه میتونه. Techniques for advertising budget. So dear brothers and sisters, so here we are talking the different techniques of advertising budget. The main point of budgeting that I am going to elaborate or explain to my dear students. So just listen up to learn. Percentage of sale method. زمانی که با advertising budget خود مختص میکنیم، مشخص میسازیم، در قدم اول در مارکت فروشات خود باید مطالعه کنیم از لحاظ فیصدی. Because در مارکت ما شما competitors هم داشته می باشیم، ما شما تنها نیستیم. We are not alone outside there in the market. Of course we have more competitors. ما تنها نیستیم در مارکت. حتما از خود
رقیب داشته می باشیم یا کامپتیتورز داشته می باشیم. مارکت خود چک میکنیم از لحاظ فیصدی، از لحاظ شیر، مارکت شیر، فروشات ما کم است، اوسط است یا عالی است. زمانی که به ادورتایزینگ بجت خود انتخاب میکنیم از فروشات خود باید آگاهی و خبر باشیم، آگاهی باید داشته باشیم. دوم affordable or fund available method، او فندی که با ما شما موجود است، available است، او فند هم باید مقایسه کنیم، ارزیابی کنیم، باید مد نظر داشته باشیم. نمبر 3 کامپتیتور خود باید مد نظر داشته باشیم. سو شارت من حیث یک سازمان و یک نهاد زمانی که بودجه خود مختص میکنیم با اعلانات و اشتهارات، فروشات خود میبینیم، مطالعه میکنیم، او فندی که با ما موجود است مطالعه میکنیم و کامپتیتور خود مطالعه میکنیم، بعدا اعلان خود جور میکنیم. نمبر لاست advertising campaign an organized course of action to promote a product or service. هدف از advertising شاید چی باشد؟ Those who promoting their product and services through advertising, so they have their own specific objectives. کمپانی که پروداکت خود پروموت میکنه توسط اعلانات و اشتهارات یک نوع کمپاین است، از خود اهداف و مقاصد داشته می باشند. As a business organization, basically we have our own different objectives based on advertisement. Advertising به ایمانا یا advertisement به ایمانا که پروموشن میکنیم در قسمت tangible goods and services، یعنی توسط advertising یا advertisement فقط و نقطه‌ای که بسیار مهم است objectivی که بسیار ضرور است. of course ما شما مختلف objectives داشته می باشیم، اما نقطه‌ای که بسیار مهم است توسط اعلانات من حیث یک سازمان و یک نهاد فقط می خواهیم تولیدات خود پروموت کنیم یا tangible goods یا services. فقط منظور و هدف ما شما پروموشن است، مسیج خود کنوی میکنیم با مشتریان. البته we have different types of objectives، ما مختلف advantages داشته می باشیم توسط اعلانات، مختلف اهداف داشته می باشیم، اما هدفی که بسیار ضرور است تولید خود، یعنی چی tangible goods باشه و همچنان خدمات باشه او را پروموت میکنیم. پروموت به این معنی که مسیج خود کنوی میکنیم با مشتریان، تماس خود قائم میکنیم با مشتریان، انفارمیشن پروواید میکنیم با مشتریان، یک ریلیشنشپ آغاز میکنیم با مشتریان، سیلینگ خود انکریز میکنیم، پروفیت خود انکریز میکنیم. So that's all. استاسو له توجه څخه مننه کوم. کور مو ودان. کچېری مشکلات ولرئ ان شاء الله زموږ په خدمت کې. مننه.